سلام به شما عزیزان و همراهان چنل دکتر جاوید. در این ویدیو میخوام در مورد قندها صحبت بکنم و سوالاتی رو جواب بدم که حتما در ذهن شما هم به عنوان یک مسئله مهمی هست که آیا قندها همه شبیه هم هستند یا خیر؟ بهترین نوع قند برای مصرف انسان کدوم قنده؟ آیا عسل و قند میوه‌جات و سایر قندها با همدیگه مساوی هستند یا خیر؟ اثرشون روی بدن ما متفاوته. پس چند دقیقه‌ای با من همراه باشید. ویدیو بسیار کاربردی و مهم خواهد بود، خصوصا برای افراد دیابتی و کسانی که بالای 50 سال هستند و نمیدونن چه نوع قندی استفاده بکنن که بدنشون سرحال و پر انرژی باشه. من هم از دیدگاه طب سنتی و طب کهن ایرانی بررسی میکنم و هم از دیدگاه تحقیقات پزشکی روز دنیا. بنابراین دو دیدگاه رو مطالعه میکنم، بررسی میکنم و چکیده اون رو خدمت شما عرض میکنم. قطعاً طب سنتی با این نظریه که همین قندها مساوی هستند کاملا مخالف هست. از دیدگاه علم شیمی دو دسته قند وجود داره: قندهای چپگرا یا قندهای طبیعی و قندهای راستگرا یا قندهای مصنوعی و ساختگی اصطلاحاً. و در اینجا من میخوام از این موضوع دفاع بکنم که بعضی افراد اومدن و مدعی اطلاعات طبی هم هستن، در شبکه‌های اجتماعی اومدن گفتن که قندها همه شبیه هم هستن، چه قند عسل، چه قند میوه‌جات و چه قندهای مصنوعی همه مشابه هم هستن و همه اینها برای سلامتی مضرن و در خون باعث میشن گلوکوز بره بالا، قند خون بره بالا، انسولین ترشح بشه، منجر به کبد چرب بشه، منجر به دیابت بشه، برای بدن مضر، چاقی میاره و اومدن مطرح کردن که بیاین ما 21 روز قند نخوریم، اگر قند نخوریم این اتفاقات میفته و این نظریه ها رو اومدن در شبکه‌های اجتماعی پر کردن و متاسفانه این نظریه درستی نیست، به خاطر اینکه تحقیقات چیزی دیگه رو میگه. من اومدم این رو بررسی کردم، دیدم یک گروه تحقیقاتی در دانشگاه واشنگتن اومدن روی موش‌ها آزمایش کردن و بعد اونو بردن روی انسان آزمایش کردن و به جنبندی جالب و جامعی رسیدن. این جنبندی رو ما خدمت شما عرض میکنم، قضاوت با خود شما. این تیم تحقیقاتی اومدن و قندهای مصنوعی رو، همین قند شکر رو، قندی که به دست میاد از چغندر قند یا از نیشکر که فراوری میشه قند سفید اصطلاحاً، حل کردن تو آب و دادن به موش‌ها مصرف کردن. به گروه دوم موش‌ها اومدن قند ترهالوز رو دادن، قند طبیعی که در عسل و در برخی از گیاهان به صورت طبیعی وجود داره که قند محلول در آب هم هست و این رو دادن به موش‌های گروه دوم. نتیجه‌ای که از این تحقیق به دست اومد جالب توجهه. گروه اول موش‌ها اضافه وزن پیدا کردن، کبدشون چرب شد، چربی خونشون افزایش پیدا کرد و دچار دیابت شدند. و گروه دوم که از قندهای طبیعی استفاده کرده بودند، از قند ترهالوز و اون قند طبیعی که در عسل هست، یه محلولی که حالت آب عسل داشت به اینها داده بودند، دیدن که چربی خون ایجاد نشد، چاقی ایجاد نشد و حتی موشها چربی قبلی که در کبد هم داشتن این رو هم آزاد کرده بودن و کبد چربشون هم برطرف شده بود. و این نتیجه تحقیقات بسیار مؤثر و مهمه برای سلامتی ما، چرا که ما بایستی در رژیم‌های غذایی خودمون از قندهای طبیعی استفاده بکنیم و قندهای طبیعی رو بدونیم که چه اثراتی داره در بدن ما. قندهای طبیعی مثل عسل، مثل انگبین‌ها، مثل ترنجبین، مثل گزنگبین، گیاهانی هستن که در واقع وقتی ترشحاتی از برگ و ساقه‌شون خارج میشه، این ترشحات در مجاورت هوا متبلور میشه و ترنجبین رو میسازه. و یا در سیستم انگبین ها گیاهان دیگه هم هستن مثل گز که اون هم در واقع شیره‌ای داره که این شیره رو حکمای قدیمی اومدن استخراج میکردن و در قالب شیرینیجات خوشمزه گزهای بسیار عالی به خورد مردم میدادن. چرا؟ به خاطری که اینها داروی کبد عزیزان، به خاطری که این قندها قند مانوزه و قند مانوز قند بسیار ساده‌ای هست
و کبد هیچ به زحمت نمیفته، نیازی به شکستن این ساختار نداره و قند مصرفی هستش که باعث جوانسازی کبد میشه، باعث تقویت قوای جنسی در آقایون میشه، باعث تقویت قوه بارداری در خانم ها میشه، باعث بهبود پوست خواهد شد. این نوع قند عزیزان دقیقاً برخلاف قندهای مصنوعی، این قند شفاف سازی پوست رو به همراه خواهد داشت و باعث سفیدی پوست و حتی جلوگیری میکنه از چین و چروک ها. چرا؟ به خاطر که این قند در ساختار پروتئین ها استفاده میشه و کلاژن هم که پوست ما رو میسازه در واقع یک نوع پروتئین هست. قند بعدی که قند طبیعی و قند اصطلاحاً چپگرا هست، یعنی نور رو به سمت چپ تجزیه میکنه، قند عسل هست که عسل برای جذب سلولی نیاز به انسولین نداره و حتما توصیه میکنم به تمام دیابتی ها که اینها باعث عسل مصرف بکنن. روزی 1 تا 3 قاشق چایخوری مجازن عسل بخورن. حالا بهترین نوع عسل برای دیابتی ها عسل سدر یا عسل کنار هست، ولی عسل های دیگه رو هم اگر عسل طبیعی باشه خب خیلی عالی هست استفاده بکنن، چون وارد مغز میشه و افراد رو نگه میداره از مشکلات مغزی، آلزایمر و بیماری هایی که در سنین بالای 50 سالگی معمولا اتفاق میفته، کاهش حافظه، برای این افراد بسیار ضروری هست. عسل عزیزان داروی شفابخشه. عسل رو متاسفانه میان مقایسه میکنن با قند و شکر سفید و میگن قند و این هم مخربه. این اشتباه محض. عسل سرشار از ویتامین ها، سرشار از آنتی اکسیدان ها و مواد مختلفی که بر همگان روشن شده که میتونه در درمان خیلی از بیماری های گوارشی، در درمان بیماری های مغز و اعصاب و بیماری های قلبی حتی مؤثر باشه. عزیزان حساب قندهای طبیعی و چپگرا رو کلاً از قندهای مصنوعی و ساختگی جدا بفرمایید. من چند تا مثال ساده‌ام خدمت شما عرض میکنم. حتما شنیدید خانم هایی که بچه به دنیا میارن و شیرده هستن، خب اینها وقتی که شیرشون کم میشه در طب سنتی بهشون تجویز انگور یا شیره انگور یا کشمش رو مویز میکنن. بعد از اینکه اینو مصرف میکنن شیرشون بلا فاصله افزایش پیدا میکنه، ترشحش زیاد میشه، در صورتی که اگر قند و شکر سفید بدیم هیچ اتفاقی در بدن اونها نمیفته. علت این امر ساده هست. قندهای طبیعی و قندهای چپگرا باعث تنظیم هورمون‌های بدن میشن عزیزان. هورمون‌های پرولاکتین، هورمون رشد، هورمون‌هایی که باعث نشاط میشن در ما و هورمون‌های جنسی که در واقع در خانم‌ها و آقایان ضروری هست، همه اینها با استفاده از این قندها تنظیم میشن و نرمال میشن، در صورتی که به هیچ عنوان قند و شکر سفید این اثر رو نداره. و یه مورد دیگه هم مثال میزنم. زمانی که بچه‌ای به دنیا میاد و زردی داره، شنیدین حتما بهش قندی میدن، شیرخش ترنجبین که قند طبیعی هست و این قند طبیعی داروی کبده و زردی نوزاد که در اثر تغییرات بیلیروبین در کبد در واقع اتفاق میفته و افزایش پیدا میکنه، اینو خنثی میکنه. یعنی این قند داروی کبد هست، خنک کننده کبد هست و طبق تحقیقاتی که انجام دادن قندهایی که توش مانوز و قندهایی مثل ترهالوز و قندهایی که در ترکیبات مواد قندی سالم هستن، اینها در واقع کمک میکنن به اینکه کبد انسان چرب نشه، کمک میکنن که انسان چاقی مفرط دچار نشه. و جالب بدونید این مواد حساسیت انسولین رو هم افزایش میدن، یعنی با مقدار کم انسولین در واقع قند خون کنترل میشه و خود این قندها کمک میکنن به کاهش قند خون. یکی دیگه از انواع قندهای طبیعی عزیزان شکر سرخ هست که از نیشکر به دست میاد. وقتی که عصاره نیشکر رو میگیرن میجوشونن، تغلیظش میکنن، یه ماده‌ای هست حلوا مانند هست، شاید دیده باشین، شکر سرخ بهش میگن و این شکر سرخ سرشار از روی هست، سرشار از منیزیم هست و الان در این جامعه امروزی به شدت ما برای هورمون‌ها و آنزیم هامون به این عناصر نیاز داریم و یکی از درمانگرهای بسیار خوب هست. بنابراین شکر سرخ رو هم میتونید جایگزین کنید، جایگزین قند و شکر سفید. قندهای
طبیعی همشون دارو هستن، خصوصا اگر ترکیب بشن با سرکه و در واقع یک ماده واسطی مثل عرق نعنا که به نام سرکه انگبین، سرکه و انگبین ها، که انگبین ها در واقع وقتی با سرکه همراه میشن باعث ساخت یک داروی قوی میشن که برای انواع بیماری ها ازشون استفاده میشه. در مورد سرکه انگبین ها حدود 800 مقاله علمی وجود داره که کار تحقیقاتی شده و بزرگانی در این زمینه سالها هستش که دارن کار میکنن برای انواع بیماری های اعصاب، افسردگی ها، برای درمان کبد چرب، باز کردن قلب و عروق، برای برطرف کردن سنگ کیسه صفرا. از این سرکه انگبین ها دارن استفاده میکنن و خیلی بیماری های دیگه که بنده خودم تجویز میکنم به بیماران که این شربت سرکه انگبین رو در خونتون بسازید، که البته انواع مختلفی هم داره و سرکه انگبین عنابی، سرکه انگبین زعفرانی، سرکه انگبین نعنایی، سرکه انگبین رازیانه‌ای. قند و شکر سفید رو هم اصلا استفاده نکنید به خاطر مواد سمی که درش به کار بردن، به خاطر سفید کننده هایی که در قند و شکر سفید استفاده میکنن مثل بلانکیت که یک ماده کاملا مخرب کبد و در میزان زیاد سرطانزا هست. و خود قند و شکر سفید وقتی که این تغییر و تحول در فرایند تولیدش به وجود میاد منجر به انواع بیماری ها میشه. کیست تخمدان در خانم ها ایجاد میکنه. اکثر دخترانی که در کوچیکی شکلات زیاد میخورن در بزرگی کیست تخمدان دچار میشن. نازایی، کیست بیکر در آقایون، فیبروم در خانم ها. بهترین غذا برای سلول های سرطانی محققین اثبات کردن که قند و شکر سفید هست. هر نوع عفونتی در بدن بخواد تکثیر پیدا بکنه، میکروب ها تکثیر پیدا بکنن، نیاز به قند و شکر سفید دارن و این قند و شکر سفید رو حتی در آزمایشگاه هم آبغن درست میکنن، محیطای گلوکوز آگار که میکروب ها بهتر بتونن رشد بکنن. و حتی عزیزان قند و شکر سفید فقط دیابت رو ایجاد نمیکنه. یکی از مقصرین اصلی افسردگی قند و شکر سفیده، از مقصرین اصلی بی‌اعصابی و بیقراری در بچه ها قند و شکر سفید هست. به محض که اینو حذف میکنن و قندهای طبیعی و چپگرا رو در رژیم غذایی میگذارن میبینن که اعصاب بچه آروم میشه، بیخوابی رو باعث میشه. و عجیب اینجا هست که قند و شکر سفید باعث پوکی استخوان میشه، باعث ایجاد کبد چرب میشه. بنابراین من شما رو دعوت میکنم برای اینکه یک دوره پاکسازی رو شروع بکنید. به مدت 1 ماه قند و شکر سفید رو از رژیم غذاییتون حذف کنید و جایگزینش در واقع از قندهای طبیعی استفاده بکنید. خصوصا افرادی که دیابتی هستن اینها بعضی از قندها رو مجازن استفاده بکنن به میزان متعادل، از عسل مجازن استفاده بکنن، عسل طبیعی، و از ترنجبین مجازن استفاده بکنن اگر گیرتون اومد. از شیره توت و توت خشک هم مجازن. قند خوبیه برای مصرف دیابتی ها. یک نکته پایانی هم خدمت شما عزیزان بگم. قندها به شکل نشاسته در گیاهان ذخیره میشن و قندهای ساده وقتی میخوان ذخیره بشن در حیوانات به شکل گلیکوژن ذخیره میشن و اینها منابع انرژی هستن که وقتی شما مواد غذایی کربوهیدرات دار مصرف میکنید اینها در بدن آزاد میشه، گلوکوز آزاد میشه و در واقع قند خون رو بالا میبره و باعث میشه که شما از اون انرژی استفاده میکنید اگر فعالیت و تحرک داشته باشین. من یه نکته طلایی اینجا میخوام بگم، اینم هدیه برای اون کسانی که تا انتهای ویدیو با من همراه بودن. این جایزه اونها هست و اگر میخواین دیابت نگیرید همراه مواد نشاسته‌ای و همراه مواد گلیکوژن دار، مواد غذایی گلیکوژن دار، شما از قندهای طبیعی استفاده بکنید. یعنی شربت‌هایی مثل شربت عسل و شربت‌های انگبین دار اگر استفاده بکنید، این قندها اجازه نمیدن که قند گلوکوز بیش از حد وارد کبد بشه و کبد رو چرب بکنه، چون قندها در فرآیندی تبدیل میشن به چربی و چربی خون رو بالا ببره. یعنی اگر ما قندهای طبیعی رو در کنار رژیم غذاییمون داشته باشیم، یعنی اگر هر روز ما مصرف آب عسل، شربت عسل و استفاده از شربت‌های انگبین رو داشته باشیم، دچار دیابت، چربی خون و کبد چرب نخواهیم شد. به امید زندگی شیرین‌تر از قند و عسل برای شما عزیزان. خدا نگهدار.